یو گایز چطورین بچه ها؟ اومدم با یه آموزش دیگه. این بار قراره که دود غلیظ درست کنیم. واسه مورد نیاز فندق، میزان زیادی فویل، لوله خودکار و کبریت به اضافه قیچی. چه بار گفتم. خب اول از همه کبریت رو در میاریم دسته به دسته با نظم و ترتیب. خب یک کمشم برید. خب بتونم با و اینا رو میذاریم اینجا. فعلا کاری باشون نداریم. فویل میزان خب قراره که اینا رو بذاریم اینجا. کبریتا رو و این باشه که عالی میشه بره توش. با هرچی زور و زحمت اینو میبندیم. فقط زیرش برای خارج شدن دود یکم باز میذاریم دیگه. کلشو میبندیم. سیدی کم دیگه میخوام. و خب حالا میرسیم به بخش مهم ماجرا. با میزان کم فندق اگه بشه باید بهش حرارت بدیم که ببینیم میشه یا نه. من یه صدای میده. عینک رو هم بزنیم و بریم. واو دود رو
بله کار کرد. دود اگه گرفته باشه که دود غلیظ فکر کنم اگه کبریتش بیشتر بود غلظتش بیشتر میشد، ولی کار کرد. مهم اینه که کار کرد. و تا یه ویدیو دیگه خداحافظ. فعلا که گنشین امپکت آپدیت نداده، اونم آپدیت داد مراحلش رو میذارم و see you guys.